دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه این خاگینه‌های قالبی فوق‌العاده زیبا و خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. برای تهیه خاگینه ما نیاز به 3 تا تخم مرغ داریم که تخم مرغامون رو داخل ظرفمون میریزیم. و 1 قاشق مرباخوری وانیل به موادمون اضافه میکنیم و با یه همزن دستی خوب هم میزنیم. بعد از اینکه تخم مرغ و وانیل رو خوب با همدیگه هم زدیم و یه دستش کردیم، به ازای هر تخم مرغ 1 قاشق غذاخوری ماست به موادمون اضافه میکنیم. یعنی 3 تا که تخم مرغ داشتیم 3 قاشق غذاخوری ماست به مایه‌مون اضافه کردیم و 2 قاشق غذاخوری هم روغن مایع به موادمون اضافه میکنیم و هم میزنیم. حالا به ازای هر تخم مرغ 1 قاشق غذاخوری پر آرد به موادمون اضافه میکنیم و تقریبا 1 قاشق مرباخوری سرخالی باشه، خیلی پر نباشه، بکینگ پودر به موادمون اضافه میکنیم و با همزن دستی خوب هم میزنیم و مایه‌مون رو یه دست رو صاف میکنیم. بعد از اینکه مایه‌مون آماده شد، چون ما میخوایم در 3 رنگ و 3 طعم مختلف خاگینه هامون رو آماده بکنیم، 3 تا ظرف برمیداریم و توی یکی از ظرفامون حالا من اول کار یه تقریبا نصف قاشق مرباخوری پودر کاکائو اضافه میکنم تا غلظتش رو یه نگاه بکنم، اگه نیاز بود دوباره اضافه میکنم و از مایه‌ام خیلی کم برمیدارم و پودر کاکائو رو داخلش کاملا باز میکنم تا حالت گلوله گلوله داخل مایه‌ام وای نسته. حالا تقریبا در کل من 1 قاشق مرباخوری پودر کاکائو اضافه کردم. قبلا کم اضافه کرده بودم، بعد از اینکه هم زدم با توجه به رنگ و غلظتش یه مقدار دیگه هم اضافه کردم و در کل 1 قاشق مرباخوری پودر کاکائو اضافه کردم. حالا مایه رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنیم و داخل ظرفامون میریزیم. مایه‌ای که داخلش پودر کاکائو بود کاملا هم میزنیم و صاف و یه دستش میکنیم. بعد داخل مایه دوم یه مقدار زعفران دم کرده بهش اضافه میکنیم. حالا بسته به غلظت زعفرانی که دم کردین میتونه مقدارش کم و زیاد بشه. و داخل مایه سوم تقریبا 2 قاشق مرباخوری پر پودر پسته اضافه میکنیم که من در ابتدا 1 قاشقش رو اضافه میکنم، هم میزنم، حالا به غلظتش نگاه میکنم و قاشق دوم رو هم اضافه میکنم. حالا هر 3 تا مایه‌مون آماده است و ادامه کار رو با هم دیگه پیش میریم. قالبی که من در نظر گرفتم قالبای سیلیکونیه که
تقریبا شکل گل و خیلی هم کوچولو کوچولو هستن. برای اینکه گذاشتن و برداشتن داخل فر برامون راحت تر باشه، داخل یه ظرف بزرگ میذارم و داخل قالب ها رو حتما با یه فرچه و یه کمی روغن مایع چرب بکنیم. حالا از مایعمون برمیداریم و داخل قالبا میریزیم. مقدار مایعمون هم دقیقاً اندازه این دوتا قالبه که از هر طعمی که داریم 2 ردیف از اینا میتونیم تهیه بکنیم. حالا مایع شکلاتی و بعد هم مایع زعفرانی رو داخل قالبامون میریزیم و در فری که از قبل گرم کردیم در دمای 180 درجه به مدت 20 دقیقه میذاریم تا بپزه و آماده بشه. بعد از اینکه خاگینه هامون رو داخل فر گذاشتیم، حالا شهدمون رو آماده میکنیم. 1.5 لیوان شکر رو با 1 لیوان آب داخل یه شیرجوشیای قابلمه میریزیم و تقریبا 1 قاشق مرباخوری هم وانیل بهش اضافه میکنیم و ادامه کار رو روی اجاق بهتون نشون میدم و روی حرارت میذاریم و منتظر میشیم تا بجوشه. بعد از اینکه 1-2 غل جوشید زیرش رو خاموش میکنیم تا وقتی که خاگینه هامون رو از فر در آوردیم و تقریبا حرارت اولیه شهدمون هم رفته و حالت داغی اولیش رو نداره، همین که خاگینه ها رو از فر در آوردیم روی خاگینه ها میریزیم. حالا شهد من داره میجوشه، منتظر میشم 1-2 غل بجوشه و زیرش رو خاموش بکنم. خاگینه های ما آماده است، فوق العاده عالی، که حالا از قالب جدا میکنم چون همین الان از فر در آوردم، خیلی داغه و خیلی به راحتی از قالب جدا میشن، هیچ مشکلی برای آدم ایجاد نمیکنه. همه خاگینه ها رو داخل یه ظرف میریزیم و شهدی رو که حرارت اولیش رفته و هنوز ولی داغه روی خاگینه هامون میریزیم و منتظر میشیم حدود 5 دقیقه تا 10 دقیقه صبر کنین تا شهد به خورد خاگینه ها بره. بعد از 10 دقیقه من خاگینه ها رو پشت و رو میکنم تا طرف دیگه خاگینه ها هم کاملا شهد رو جذب خودش بکنه و بعد از شهد خارج میکنم و بهتون نشون میدم. خاگینه های ما آماده است، فوق العاده شیک و زیبا و در عین حال خوش‌طعم و خوشمزه. حالا میخوام از هر 3 طعم و هر 3 رنگ براتون از نزدیک نشون بدم که بافت داخلیش رو هم از نزدیک ببینین. فوق العاده خوشمزه است و بافت فوق العاده ای داره که هم شهد رو جذب خودش کرده ولی در عین حال خمیر هم نشده. خیلی عالی و خیلی هم خوشمزه است. نرمی خاگینه ها کاملا وقتی دارم با چاقو برش میدم مشخصه. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع کنین. ممنون. به امید دیدار. خدا نگهدارتون.